سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این ژاکت رو آماده کردم که مناسب شده برای سن 1 تا 1.5 سال و از کلاف ناکو الیت بیبی استفاده کردم. 2.5 کلاف که داشته باشید کافی هستش و میل هم شماره میلم هم شماره 3.5 هستش. ببینید دوستان، الان من این اندازه ها رو بهتون میگم. از قسمت سرشونه ببینید تا اینجا 31 سانتی متر شده، 31 سانتی متر شده و این قسمت تقریبا 20 سانتی متر هستش. بعد آستین دوباره از قسمت سرشونه 30 سانتی متر شده، ببینید 30 سانت شده. از قسمت زیر بغل 20 سانت شده. خب دوستان، این برای سن 1 تا 1.5 سال هستش. حالا اگر شما بخواید این رو سایز 3 تا 4 سال ببافید، اصلا نیازی نیستش که بخواید دونه هاتون رو تغییر بدید. طبق همینی که من براتون توضیح دادم تو ویدیو، دونه ها رو سر بندازید ولی کلافتون رو با میلتون رو عوض بکنید. یعنی ببینید اگر از این کلاف هایی که 100 گرمش 170 متر هستش، ببینید ضخامتش به این شکل هستش. 100 گرم 170 متر هستش. این مارک حالا آلیزه میدی هست، میتونید از مارک های دیگه هم استفاده بکنید و میلتون هم شماره 4.5 باشه کافی هستش. فقط کافیه که شما دوستان ببینید تا اینجا رو مثل همین قسمت ببافید. فقط قد لباس رو باید بیشتر بکنید. یعنی ببینید الان از اینجا قد لباس رو اگر سرشونه تا اینجا گفتم 31 سانتی متر هست دوستان. شما اگر بخواید برای 3 تا 4 سال ببافید 39 سانت میشه. و آستین رو ببینید اینجا من برای این رو گفتم 30 سانت هستش. شما این قسمتی رو که گفتم 20 سانت برای 1 تا 1.5 20 سانت، شما 27 سانت باید ببافید. میتونید آستین رو هم به این صورت تا بزنید، ببینید به این صورت تا بزنید و من یه دکمه هم اینجا دوختم. پهنای کار ببینید وقتی که شما با کلاف ضخیم‌تر میبافید برای 3 تا 4 سال، طبق همین اندازه ها ببافید. پهنای کارتون دوستان، یعنی از این قسمت که برای اینو الان من اندازه میگیرم بهتون میگم، اینجا 29 سانت شده، برای سایز 3 تا 4 سال 34 سانتی متر میشه که شما میتونید با این تغییراتی که گفتم بافتتون رو ببافید. امیدوارم که خوشتون بیاد از این بافت دوستان و اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و از کانال بافتنی با مینا حمایت بکنید. اگر آماده هستید بافت رو با هم شروع میکنید. دوستان برای بافت این لباس کودک که مناسب سن 1 تا 1.5 هست و میخوام ببافم، از کلاف ناکو الیت بیبی استفاده کردم که 100 گرمش 250 متر هستش و 3 تا کلاف گرفتم. فکر میکنم کافی باشه و از میل شماره 3.5 استفاده کردم. ببینید دوستان، برای این لباس که از یقه شروع میشه 80 تا دونه کافی هستش برای این سنی که گفتم و با این کلافی که معرفی کردم که تقسیم بندی ها رو به این صورت باید انجام بدید. برای قسمت های جلو 19 تا دونه، برای خط رگلان ها 2 تا دونه، برای آستین ها 8 تا و برای قسمت پشت 18 تا دونه کافی هستش و با استفاده از این سنجاق ها باید این تقسیم بندی ها رو انجام بدید. ببینید 19 تا دونه برای قسمت جلو بشمارید، یه دونه علامت گذار بزنید، 2 تا دونه برای خط رگلان و 1 دونه از اینا بزنید. 8 تا دونه برای آستین، 1 دونه از این علامت گذارها بزنید، 2 تا برای خط رگلان این سمت و 1 علامت گذار. برای قسمت پشت 18 تا دونه بشمارید،
و یه دونه از این سنجاق ها بزنید. 2 تا دونه برای خط رگلان این سمت، 1 دونه سنجاق، 8 تا دونه برای آستین، 1 دونه علامت گذار، 2 تا خط رگلان این سمت و 1 علامت گذار و این قسمت هم 19 تا دونه باقی میمونه. من قبل از اینکه این تقسیم بندی رو انجام بدم دوستان سر انداختم 80 تا دونه و 1 رج کل دونه ها رو از زیر بافتم. یعنی شما سر بندازید 80 تا دونه اگر میخواهید همین اندازه ببافید و 1 رج از زیر ببافید و این طوری که من توضیح دادم تقسیم بندی بکنید و به این صورت ببافید. دونه اول رو در بیارید. کلا بافتمون از رکن تشکیل شده و اینجا این 19 تا دونه رو از زیر ببافید به این صورت. دوستان چون مدلمون بافت رکن هست بهتر هستش که شل نبافید. تو بعضی از قسمت ها و بعضی از مدل ها به این صورت هستش که اگر شل ببافید مدلتون خوب در نمیاد. خب بافتم. الان رسیدم به این علامت گذار. اینجا 1 دونه به این شکل ببینید نخ رو دور انگشتتون بپیچید به این صورت 1 دونه اضافه بکنید و علامت گذار رو این سمت بزنید. این 2 تا دونه هم به صورت بافت رکن بافته میشه از زیر. این رو به این صورت این سمت بزنید و برای اضافه کردن دونه این به این سمت ببینید نخ رو این شکلی بگیرید. اون طرف رو اینطوری گرفتیم، این رو به این صورت بگیرید و 1 دونه اضافه بکنید. دونه های آستین رو ببافید. خب دوباره رسیدم به این قسمت 1 دونه اضافه میکنم. علامت گذار رو این سمت میزنم و 2 تا دونه رو از زیر میبافم. این رو این سمت میزنم. پس سمت چپ و راست علامت گذارها رو به این صورتی که توضیح دادم باید دونه اضافه بکنید. قسمت پشت 18 تا بود که از زیر میبافم. بافتمون رکن هست. این سمت هم دقیقا مثل همون سمت دونه اضافه میکنم. دو تا دونه خط رگلان از زیر بافته میشه و 1 دونه به این شکل. دونه های آستین از زیر بافته میشه. یک دونه اضافه میکنم. به این صورت. 1 دونه به این صورت. اینجا هم و این دونه ها از زیر بافته میشه. به این صورت. ببینید دوستان الان ما این قسمت رو دونه اضافه کردیم. برای اینکه اشتباه نکنید یک علامت گذار با یه رنگ دیگه اینجا بزنید که حواستون باشه وقتی که به این سمت رسیدید باید دونه هاتون رو اضافه بکنید.
قسمت پشت کار خاصی نباید انجام بدید، فقط کل دونه هاتون و دونه هایی هم که اضافه شده همه رو باید از زیر یعنی بافت رکن ببافید. کل دونه ها از زیر بافته میشه. فقط اضافه کردن یک رج در میون هستش و اونجا رو علامت زدیم. حواسمون باشه که اون قسمت دونه اضافه بکنیم. ببین این دونه‌ای بودش که اضافه کردیم از زیر بافته میشه. علامت گذار رو این سمت میزنم و دو تا دونای خط رگلانم از زیر، یعنی کل بافتمون رو توی این قسمت از زیر میبافیم، یعنی بافت رکن به این صورت. خب رج پشت کار رو بدون تغییر بافتم و الان دوباره رسیدم به قسمت نمای روی لباس و باید سمت چپ و راست این علامت گذارها مثل همون رجی که دونه اضافه کردیم دونه اضافه بکنیم. دیگه از اینجا به بعد تکرار هست دوستان. حالا یه چند تایش رو دوباره من براتون میبافم و بعد دونه اضافه کردن رو باید ادامه بدیم تا به اندازه مورد نظرمون برسه که فکر میکنم برای این سن 22 دفعه دونه اضافه بکنیم کافی هستش. حالا بازم در انتها بهتون میگم که چند تا دونه اضافه کردم. خب دوباره رسیدم به این علامت گذار مثل همون سری که براتون توضیح دادم. اینجا یک دونه اضافه میکنم، دو تا دونه خط رگلان رو میبافم و یک دونه هم اینجا دونه اضافه میکنم به این شکل. پس به همین صورت دوستان یک رج در میون باید سمت چپ و راست این علامت گذارها دونه اضافه بکنیم. من دونه اضافه کردن هم رو انجام میدم. قسمت پشت کار رو دیگه نمیخواد کاری انجام بدید، همه دونه ها رو به صورت بافت رکن ببافید. این کار رو انجام میدم و بعد اندازه گیری میکنم، بهتون میگم که چند تا دونه اضافه شده و چند سانت شده. دوستان من خط رگلانم رو بافتم، دونه هایی که گفتم سمت چپ و راست اون سنجاقایی که زده بودیم رو اضافه کردم. ببینید برای بچه‌ای که 1.5 سال هست اگه بخواید خیلی هم تنگ نباشه 12 سانت کافیه، 11 سانت هم میشه، ولی اگه بخواید که آزاد باشه 12 سانت خط رگلانتون به صورت اوریب اندازه بگیرید درست در میاد. بعد الان باید قسمت آستین رو جدا بکنیم، بعد آستین رو ببافیم و بعد این یکی آستینش رو هم بعدش باید بافته بشه. ببینید الان این قسمت جلو هستش. این دوتا دونه ای که اینجا برای خط رگلان هست این رو برای قسمت جلو میذاریم دوستان تو این بافت و قسمت آستین رو بعد میبافیم. الان من این قسمت رو میبافم، این دونه های قسمت جلو رو همونطوری که رکن هست میبافم تا برسم به آستین. به این صورت بافت رکنم رو ادامه میدم. بهتون بگم چند تا دونه اضافه کردم دوستان. ببینید قسمت جلو ما 19 تا دونه داشتیم دیگه. برای اینکه پیدا بکنید که چند تا دونه اضافه کردید این 19 تا دونه رو بشمارید. 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 19. این دونه هایی که اینجا هست دونه هایی که اضافه کردیم. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 21 22 تا دونه برای قسمت جلو اضافه شده، یعنی کلا دونه های قسمت جلومون الان 41 دونه هستش. بعد این دو تا دونه هم که برای خط رگلان هست برای قسمت جلو در نظر میگیریم. بعد الان فقط این قسمت آستین رو باید ببافید. ببینید دوستان اینجا آستینه دیگه، خط رگلان این سمت، خط رگلان این سمت و این قسمت تا این دو تا دونه بعد آستین رو ببافیم.
2 تا 3 تا 4 5. من این رو میبافم میشمارم. الان این دونه های قسمت آستین ببینید از اینجا که علامت زدم 52 تا دونه هستش. بعد این 2 تا دونه هم که این قسمت بود رو انداختم برای قسمت پشت. الان فقط همین 52 تا دونه رو میبافیم. بهتر هستش که یکم این جمع‌تر بشه. یه 2 تا دونه ابتدای کار یکی سمت چپ یکی سمت راست کم میکنیم. ببینید به همین صورت یه 2 تا یکی اینجا انجام میدم. بعد میبافم این بافتم این رج رو و یک دونه هم اون قسمت کم میکنم. این ویدیو رو قطع نمی کنم. این 52 تا دونه رو میبافم. خب ببینید الان رسیدیم به این قسمت. این 2 تا دونه آخر رو هم تو همین رج به این شکل میتونید کم بکنید. به این صورت. دیگه فقط این قسمت 50 تا دونه رو میبافید. بعد یه چند رج 5-6 رج دیگه بافتید به همین صورت یک دونه سمت چپ یک دونه سمت راست کور بکنید. بعد دیگه من این رو میبافم. بعد اندازه گیری میکنم که چند سانت باید ریکن ببافید. یعنی کلا 48 تا دونه میمونه. همونقدر کافی هستش. من بافت آستین رو انجام دادم تموم شد. اندازه میگیرم براتون. ببینید از این قسمت اگه اندازه بگیریم دقیقاً 20 سانتی متر شده و همینقدر هم کافی هستش. الان باید آستین رو بدوزید دوستان. این رو روی همدیگه باید به این صورت قرار بدیم و وقتی که روی همدیگه گذاشتید از همین نخی که ابتدای کار هست باید دوختتون رو شروع بکنید. از این برجستگی هایی که اینجا هست و روبروی همدیگه هست باید به همین صورتی که من انجام میدم این کار رو انجام بدید. قسمت ابتدا رو 2 مرتبه بست بزنید که محکم بشه و بقیه رو از همین برجستگی هایی که روبروی همدیگه هست باید بدوزید. من این قسمت رو به همین صورت میدوزم دوستان. ببینید وقتی که این قسمت ها رو میدوزید نختون رو خیلی سفت نکشید که بافتتون جمع نشه دوستان. من یه چند تایی رو براتون میدوزم. به همین صورت برجستگی هایی که روبروی هم هست رو من میدوزم تا انتها. دوستان آستین رو همونطوری که براتون توضیح دادم دوختم. الان توی این قسمت باید یک نخ اضافه بکنید و بافتتون رو ادامه بدید. برای اینکه این قسمت یک کمی بازتر باشه باید چند تا دونه هم بگیریم. اولین دونه رو از همین قسمت میگیرم. بعد یک دونه هم از این قسمت وسط باید بگیرید ببافید از زیر و یک دونه هم از قسمت بغل همین جایی که میبینید. یعنی 3 تا دونه از این قسمت میگیریم. همین که فضای خالی بسته میشه همین که یکم بافتمون این قسمت گشادتر هستش و برای بچه مناسب تر هستش. وقتی که 3 تا دونه رو گرفتید اگر یه فضای خالی هم این قسمت میبینید با همین نخی که اینجا هست میتونید اون رو یه دوخت بزنید. بافتتون رو ادامه میدید.
تا برسید به دونه های آستین. وقتی دونه های قسمت پشت رو بافتید، به این دوتا دونه خط رگلان که رسیدید، این دوتا دونه رو هم ببافید که وارد دونه های قسمت پشت بشه و از اینجا دیگه این دونه ها متعلق به دونه های آستین هستش دوستان. این دونه ها رو باید ببافید تا این قسمت و این دوتا دونه هم که برای خط رگلان هست رو باید داخل دونه های قسمت جلوی این سمت بکنید و این تعداد دونه ها رو برای آستین دقیقا مثل همون آستین که براتون توضیح دادم باید ببافید. الان دومین آستین رو هم من بافتم دوستان، ببینید به این شکل در اومده آستین ها و الان فقط این تکه مونده که ببافیم و بعد دیگه قسمت جلو، دو تا تکه جلو و قسمت پشت رو باید ببافیم. الان این قسمت باید یک نخ اضافه بکنم، ببینید اینجا باید یک نخ اضافه بکنم. بعد توی اون قسمت ما 3 تا دونه گرفته بودیم دیگه، یه دونه از اینجا، یه دونه وسط و یه دونه هم از این قسمت دونه گرفته بودیم. الان همین کار رو انجام میدم. ببینید از همین گندمی که اینجا هست به این صورت یک دونه میگیرم، یک دونه هم از این وسط و یک دونه هم از این قسمت. میتونید از همینجا بگیرید ولی به این صورت ببافید، به این شکل. ببینید بسته میشه. بعد دیگه کل بافت رکن هست، رکن ها رو میبافم به این صورت. من این رج رو تا انتها میبافم. الان وقتی که این قسمت رو هم وصل کردیم 158 دونه روی میل هستش. باید این قسمت رو به اندازه 1 2 3 به اندازه انقدر 4 تا بافت رکن داشته باشیم. به همین صورت تمام دونه ها رو از زیر ببافیم. من این دونه ها رو از زیر میبافم به اندازه 4 تا بافت رکن، یعنی 8 رج میبافم و بعد جا دکمه ها رو براتون توضیح میدم. الان زیر بغلمون ببینید به این شکل در اومده که بافتیم 4 تا بافت رکن رو. ببینید هر یه دونه از این بافت های رکن در واقع 2 رج هست، این رو حواستون باشه. بعد الان میخوایم این قسمت جا دکمه رو بزنیم. چهار تا دونه به صورت بافت رکن، 2 تا، 3 تا و 4 تا. بعد از اینکه این 4 تا رو بافتید یک ژوته بزنید و 2 تا یکی بکنید. 2 تا یکی میکنیم. یک دونه جا دکمه الان این قسمت هستش و یه دونه دیگه هم میخوایم بزنیم. 12 تا دونه میبافیم. 2 تا، 3، 4. خب 12 تا دونه هم به صورت بافت رکن بافتم. یک جا دکمه هم میخوایم این قسمت بزنیم. یک ژوته میزنیم و یک 2 تا یکی میکنیم به این صورت. بقیه بافتمون رو تا انتها به صورت بافت رکن میبافیم. رج بعد رو هم میبافیم. بعد من میرسم به این قسمت که ژوته زدم، بافتش رو براتون توضیح میدم. البته مدل خاصی نیستش. بعد بهتون میگم که چقدر باید ببافید و جا دکمه بعدی رو بزنید. خب ببینید الان به این ژوته هایی که قبلا زده بودیم رسیدیم. اینا رو هم به همین صورت از زیر ببافید و بعد دوباره این 12 تا دونه رو از زیر ببافید. به این صورت و بعد دوباره رسیدید به ژوته این سمت، این رو هم از زیر ببافید. به این صورت جا دکمه های ما درست میشه. یک مرتبه دیگه هم باید این به همین صورت جا دکمه درست بکنید، ولی 16 تا بافت رکن که بافتید بعد به همین صورتی که واسهتون توضیح دادم جا دکمه ها رو باید بزنید و بعد من این کارا رو انجام میدم
جادکمه بعدی رو هم میزنن، بافتم رو ادامه میدم و بعد میگم که چند سانت و چند رج بافتیم. این قسمت رو من تموم کردم، براتون اندازه میگیرم. ببینید تقریبا 20 سانتی متر شده و از قسمت سرشونه هم اندازه ها رو بهتون میگم. از قسمت سرشونه تا قسمت پایینم 31 سانت شده و الان تنها کاری که مونده انجام بدیم این هستش که برای یقه اینجا دونه بگیریم. ببینید از قسمتی که جا دکمه زدیم باید دونه بگیریم. طوری دونه میگیریم که این برجستگی که میمونه آخر سر این قسمت باشه که وقتی که این یقه رو تا میزنیم از این سمت مرتب و منظم دیده بشه. به خاطر همین از این قسمت ما دونه گرفتنمون رو شروع میکنیم. ببینید دوستان باید اینجا یه فاصله ای رو مثلا یه 12 تا دونه رو کنار بذارید و بعد از 13 شروع کنید به دونه گرفتن. الان ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و توی 13 دونه گرفتنمون رو شروع میکنیم. به همین صورت از هر گندمی که میبینید باید دونه بگیرید. ببینید قشنگ مشخص هست گندمی ها به این صورت. دونه میگیرید تا برسید به قسمت انتهایی، اونجا هم 12 تا از این گندمی ها رو دیگه دونه نمیگیرید. به ترتیب همینطوری دونه ها رو میگیرید. ببینید به این صورت در میاد. این قسمت رو ببینید، اینجا این برجستگی رو میگفتم این پشت میفته چون که این یقه توری تا که میخوره این قسمت هم دیگه گردن کودکتون رو اذیت نمیکنه. ببینید این پشت باید بیفته. من به این صورت دونه میگیرم تا برسم به این قسمت هم 12 تا دونه رو دیگه رها میکنم. دونه هایی که گرفتم ببینید 55 تا دونه شده و به این شکل هستش. الان یه دو رج به شکل بافت زیر یعنی رکن میبافم و بعد اضافه کردن ها رو براتون توضیح میدم. این دونه اول رو به این شکل از رو میبافم، نخ رو میندازم سمت زیر و تمام دونه ها رو از زیر میبافم. رج بعد رو هم از زیر میبافم و بعد زیاد کردن رو براتون توضیح میدم. من این دو رج رو میبافم. خب الان من اون دو رج رو بافتم، اضافه کردن ها رو توی این قسمت براتون توضیح میدم. ببینید دوستان 4 تا دونه میبافم. 2 3 4 تا دونه که بافتید این دونه پنجم رو دونه باید اضافه بکنید. یک دونه ببافید و این رو خارج نکنید. از قسمت زیرش یک دونه دیگه ببافید. خب این اولین دونمون که زیاد کردیم. دوباره 4 تا دونه میبافم. 1 2 3 4 و یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. این رو میبافم. یک دونه هم از اون سمتش. ببینید توی این قسمت. و بعد بقیه بافتم رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت و این قسمت رو هم براتون توضیح میدم. دیگه اینجا زیاد کردن نداریم. الان به این قسمت رسیدیم، به این 10 تا دونه آخر رسیدیم و دقیقا مثل همون قسمت که دونه اضافه کردیم باید دونه اضافه بکنیم. فقط قرینه هست دیگه. ببینید اول دونمون رو اضافه میکنیم اینجا به همون شکل. بعد 4 تا دونه از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا. بعد اینجا دوباره دونه اضافه میکنم. بعد این 4 تا دونه رو هم از زیر میبافم به این شکل. پس اضافه کردنمون سمت چپ و راست یقه هستش. خب رج پشت کار دوستان کاری نمیخواد انجام بدید، اضافه کردن نداریم. یک رج در میونه کلا اضافه کردنمون. این رج رو به صورت بافت رکن کل دونه ها رو از زیر میبافم.
ببینید دونه‌ای هم که اضافه کرده بودیم بافته میشه. خب من این رج رو از زیر میبافم، رج بعد دوباره اضافه کردن داریم. توی این قسمت دوباره باید اضافه بکنیم. ببینید اولین باری که اضافه کردیم 4 تا دونه بافتیم و بعد تو پنجمی دونه اضافه کردیم. الان ببین دونه های اول رو هم ببافید دوستان. اینجا اینطوری شل واین هسته. خب ببینید الان 5 تا دونه میبافم. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا دونه میبافم و بعد اینجا دونه اضافه میکنم به همون روشی که اون قسمت براتون توضیح دادم. دوباره 5 تا میبافم. 1 2 3 4 5 و اینجا دونه اضافه میکنم. بقیه دونه ها رو بدون اینکه دونه اضافه بکنیم میبافیم تا برسیم به قسمت آخر. الان رسیدم به 12 تا دونه آخر. توی این قسمت میام اینجا دونه اضافه میکنم، قرینه اون قسمت هستش. 5 تا دونه میبافم. 1 2 3 4 5 و بعد دوباره اینجا دونه اضافه میکنم. 5 تا دونه میبافم. 1 2 3 4 5. رج پشت کار همه دونه ها رو از زیر میبافم. رج بعدش دوباره دونه باید اضافه کنیم. خب آخرین باری که ما دونه اضافه کردیم 5 تا میبافتیم و دونه اضافه کردیم. الان 6 تا میبافیم این قسمت. ببینید 1 2 3 4 5 6 و اینجا دونه اضافه میکنیم. دوباره 6 تا میبافم. 1 2 3 4 5 6 و اینجا دونه اضافه میکنیم و بعد بقیه بافت رو بدون اضافه کردن دونه ادامه میدیم تا برسیم به قسمت آخر و اونجا هم باید دونه اضافه کنیم. خب به 14 تا دونه آخر رسیدیم. اینجا دونه اضافه میکنیم. 1 2 3 4 5 6 تا میبافم. دوباره دونه اضافه میکنم. 1 2 3 4 5 6. دوباره رج بعد بدون اینکه دونه اضافه کنیم میبافیم. رج بعدش که دوستان میخواید ببافید دوباره باید دونه اضافه کنید و آخرین باری هستش که دونه اضافه میکنید. برای آخرین بار 7 تا دونه میبافید، دونه اضافه میکنید. 7 تا دونه میبافید، دونه اضافه میکنید. این قسمت رو هم به همین صورت 7 تایی. بعد دیگه بافتمون اضافه کردن رو تموم میشه. من الان رجایی که گفتم رو انجام میدم. قسمت 7 تایی رو هم من انجام دادم، یعنی 7 تا دونه بافتم، 1 دونه اضافه کردم، دوباره 7 تا دونه بافتم اضافه کردم. این قسمت هم به همین صورت. دوستان دیگه از اینجا به بعد اضافه کردن نداره، فقط به صورت بافت رکن باید یه چند سانتی ببافید. من این ببینید الان اینجا از این قسمت بشمارم 1 2 3 4 تا بافت رکن دارم. 4 تا بافت رکن دارم. یه 12 13 تا دیگه بافت رکن داشته باشیم فکر میکنم کافی باشه. من بافتای رکنم رو میبافم و بعد سانت میزنیم که ببینیم چقدر شد. دوستان من بافت رکنم رو ادامه دادم. الان از همین ابتدا بافت های رکن رو براتون میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و بعد دیگه کور کردم. الان براتون سانت هم میگیرم که چقدر شده. تقریبا 7 سانتی متر شده و همینقدر کافی هستش. باید این رو به این شکل ببینید تا بکنید. یه نوع یقه انگلیسی هستش دوستان، این به این شکل در میاد. شما میتونید این رو به این صورت هم بر کودکتون استفاده بکنید. ببینید به این شکل در میاد. اینم یک نوع یقه هستش. فقط اگر خواستید این رو به این صورت استفاده بکنید، ببینید
اگر خواستید به این صورت استفاده بکنید باید در حین بافت این قسمت رو جا دکمه بزنید، یا اگر جا دکمه هم نزدید میتونید از این دکمه های فشاری این قسمت و این قسمت بدوزید. به این صورت اینا به هم دیگه وصل میشن. به این شکل هم میتونید این یقه رو استفاده بکنید، ولی در واقع این یقه رو من بافتم این مدلی هستش دوستان. یقه بسیار زیبا و همونطوری که تو ویدیو دیدید خیلی ساده هم بافته میشه. امیدوارم که دوستان از بافتش خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و کانال رو سابسکرایب کنید و کامنت فراموش نکنید. ممنون از شما. خدا نگهدار.